سلام علیکم، وقتتون بخیر باشه. امیدوارم حالتون خوب باشه. تو این ویدیو قراره با هم داستان شفا یافته‌ای از تربت حیدری، دختر خانومی که مشکل مغزی داشتن و اومدن حرم و اینجا الحمدلله شفاشون رو گرفتن رو با هم بشنویم و لذت ببریم. داستان اینجوری شروع میشه که این دختر خانم توی خونهشون پشت پنجره اتاقش در حال تماشای غروب آفتاب هستش و اون لحظه هایی که سایه درخت توی حیاط میفته و سایه بزرگتر و بزرگتر میشه و روی دیوارها میفته و از این طرف غروب آفتاب از زردی به قرمزی تبدیل میشه رو همیشه میومده پشت پنجره اتاقش نگاه میکرده و لذت میبرده و یه ساعت حداقل در روز نزدیک غروب آفتاب به تماشای این منظره زیبا و بهاری میشسته و لذت میبرده تا اینی که اون روز سرش گیج میخوره و سردرد عجیبی میگیره و طول چشماش سیاهی میره و میخوره زمین. دیگه اینجا هوا تاریکه و خونه هم کسی نیستش و مادرم به خونه میاد و در رو میزنه، زنگ رو میزنه و صدای سکوت حیاط با صدای زنگ میشکنه، اما کسی صدای زنگ رو نمیشنه و این خانم ممتد زنگ میزنه و هیچ کس نیستش که در رو روش باز کنه. بعد من خدا خانم مادرش نگران میشه و هراسان، چون ساعت قبل از اینه که از خونه خارج بشه به دخترش که تو منزل بودش ازش میپرسه میخوام برم زیارت بیبی حسینی، تو نمیای؟ این بیبی حسینی توی تربت حیدری زیارتگاهی هستش که حالا حسنیه یه همچین چیزی بیبی هستش، برای زیارت همه میرن اونجا، اون تربت حیدری ها و خیلی هایی که تو مشهد هستن میشناسنش. حالا من دقیق نمیدونم که این بیبی داستانش چجوریه و انشالله سعی میکنم توی ویدیو دیگه اونو واسهتون توضیح بدم انشالله. بعد میخوام برم زیارت، تو نمیای؟ میگه دختر خانم میگه نه مادر خستم و التماس دعا داره از مادرش، میگه میری اونجا واسه منم دعا کن. بعد مادرش میگه خب پس من کلید بر نمیدارم و پشت در نمونم و فقط حواست باشه به در. میگه مادر جایی نمیرم و خاطر جمع شما برو زیارتتو بکن، منم به کارام میرسم. و حالا این دختر خانم فکر میکنم راهنمایی یا دبیرستان بوده. بعد مادر به خودش میگه این اگه خونه است پس چه در وا نمیکنه، این مقدار واسش نگران میشه، میگه نکنه واسه دخترم اتفاق افتاده باشه. و این سوالا همینجوری، این تردید و دلواپسی تمام وجودشو میگیره. میره در خونه همسایه کمک میگیره. پسر همسایه هم از روی در خونه میره بالا و میپره تو حیاط خونه این خانم، در رو باز میکنه و مادرم هراسان از این اتاق و اون اتاق سرکشی میکنه، میبینه نه هیچ جا نیستش. میره سمت حال که اون دخترش رو میبینه که بی حال افتاده وسط حال و یه داد و فریادی و خود این بنده خودم از حال میره. اینجا بعد میگذره و حالا به هر نحوی میبرن بیمارستان و پیش دکتر. دکتر هم که عینکش رو بینیش داره جابجا میکنه، یه نگاهی مضطرب به مادر میکنه و بعد میگه دچار تشنج شده و هر لحظه ممکنه شوک بیشتر وجود بیاد و پیشنهاد میکنم اونو بفرستی مشهد و منتقلش کنی سریع مشهد. بعد یه ترس و یه عرق سردی تو تن و بدن مادر بنده خدا میشینه، دانه های عرق روی خط پیشونیش ولو میشه و صورتش یه قطره درشت میچیکه. دکتر هم که متوجه اضطراب مادر میشه سریع پرونده رو میبنده و به دستش میده و میگه معرفیتون میکنم به یکی از دکترای خوب مشهد که اتفاقا دوست منه، نگران نباشین، یکی از دکترای خوبه و انشالله خوب میشه. مادرم پرونده رو زیر چادرش میگیره و از مطب میاد بیرون. هوا داره یواش یواش تاریک میشه و غروب میکنه، آفتاب در حال غروبه و در حال تاریکیه. بعدی من خدایم که نگران بوده میاد بیرون و هوای شهرم خشک و کسالت‌بار. این بنده خدا بی هدف تو خیابون راه میفته.
با یه ذهن مشوش و مغشوش که این با این بیماری دخترش چیکار کنه. تمام روح و بدنش این نگرانی داشته سوهان میکشیده. بعد یه لحظه یه جا میشینه، یه با گوشی چادرش یه بادی به صورتش میزنه، یه حال یکم هوا بخوره، یکم حالش بهتر بشه. خودشو فقط میخواد برسونه سریعتر به ترمینال با دخترش. وقتی وارد ترمینال میشن، اون خنکی و سردی ترمینال که از باد کولر میاد یه حس خوبش دست میده. به چند دقیقه جلوی باد کولر توی ترمینال صبر میکنه، صورتش که خوش میشه، به سمت باجه بلیط فروشی حرکت میکنه و بعد روبروی اونجا میسته و 2 تا بلیط میخواد برای مشهد. حالا فاصله تربت تا مشهد هم اونقدر نیستش، مثلا یه چیزی اولش 2-3 ساعت، ولی این 2-3 ساعت واسش یه روز طول میکشه. اینقدری که تو بیم و اضطراب و نگرانی بنده خدا. وقتی به مطب دکتر میرن، دکتر پس از مطالعه و بررسی پرونده بنده خدا از دخترش میپرسه درد چیه دخترم؟ مادرم بلافاصله جواب میده تشنج کرده های دکتر. دکترم حرف مادر رو قطع میکنه و بعد با انگشتش که جلوی لب و بینیش گرفته میگه بذار خودش جواب بده، میخوام حرف زدن خودش رو ببینم. بعد حرفم تو دهن مادر بنده خدا خشک میشه، نگاهش رو به چشمای خسته دخترش میگیره و میگه بگو مادر جان، بگو چی شده؟ دخترم چشمای کم فروغش که با نگاه پرسوال دکتر بودش با صدای آروم و خسته میگه دردی تو سرم اومده و حسابی گیج شدم. ستاره‌های ریز و قرمز جلو چشمام میچرخید و با هم قدرت نگهداری بدنمو نداشت. دستمو به دیوار گرفتم اما دیر شده، با ستاره چرخیدن و خوردم زمین. بعد یه پیچ توی سرم بودش، صداهایی میومد، هیچی دیگه نفهمیدم تا اینی که به هوش اومدم و خودم رو تو بیمارستان دیدم. های دکترم روی مادر میکنه و میگه باید تحت مراقبت باشه و این یه نوع تشنج بدخیمه که ممکنه خطرناک هم باشه. بعد مادر بنده خدا میگه دستم به دامنتون دکتر، یه کاری بکنین، هر کار لازم انجام بدین. بعد دکترم میگه که فعلا براش چند قلم دارو مینویسم، داروهاشو که مصرف کرد دوباره معاینه میشه تا ببینیم اثر بخشی داروها رو بسنجیم و ببینیم چجوری میشه. امیدوارم که بیماریش با داروی قابل درمان باشه. مادر بنده خدا هم میگه اگه نباشه چی؟ نگران نباشین، انشالله درمان میشه. از مطب میان بیرون و بعد خورشیدم یواش یواش داره غروب میکنه و بنده خدا دارن به سمت خیابونا که میرن، صدای بوق و ترافیک و ترمز همه سر صدای مردم همه شهر رو پر میکنه و اون به خاطر این که از هیاهوی شهر فراری بشن و فرار کنن به سمت خیابون میان که مشرف به حرم امام رضا هستش. بعد حرم امام رضا هم توی انتهای اون خیابون مثل یک نگین، مثل یک نگین اونجا میدرخشیده و بنده خدا هرچی نزدیکتر به حرم امام رضا جان میشدن میدیدن که و بوی و حس حال صلوات و دعا و ذکر رو متوجه میشدن و هی احساس آرامش بیشتری داشتن و لذت بخش بودش این مناجات زائران که حسابی دلچسب شده واسه این بنده خدا بعد از این همه اضطراب و ناراحتی و نگرانی. بعد میان توی حرم میشینن و دختر خانم هم واقعا درد داشته، یه دردی که مثل یک پتک توی سرش میزدن، ولی مادر نشسته بوده به دعا و مشغول نماز خوندن برای حاجت گرفتن از آقا جانمون امام رضا. دختر خانم هم که حسابی درد داشته میخواسته سرشو بزنه به دیوار از درد، از شدت درد، ولی وقتی که حال هوای مادرشو میبینه صبر میکنه و دستشو توی مشبکه‌های پنجره فولادی که روبروی ما هست فرو میبره و پیشانیشو تکیه میده. ببخشین جلوی ذریح بودن. بعد یه اشک از دلش از چشاش میریزه، از دلش
غمناکش با آقا جان صحبت میکنه، به درد دل میشینه، میگه یا امام رضا کمکم کن، حوصله این همه درد رو ندارم، خودت یاری میکن. صداها هم مثل موسیقی روح افزا، آرامش بخش، لالایی خواب راحتی رو به جون این بنده خدا میندازه و دردم مثل یه مسافر عجول از بدنش میره بیرون و پلکاشم رو هم بره، ببخشید خواب میبینه. بعد همینجوری که تو خواب میره میبینه که خورشیدم که داره طلوع میکنه و یه اشعه نورانی تو زمین داره میتابه و یه نور سپید گرداگرد دختر خانم رو گرفته که گرمای لذت بخشی داشته. روحش به وجد میاد، بوی عطر و گلاب همه فضا رو پر کرده. از وسط نور یه سید سبزپوشی ظاهر میشه و تبسمی که به رنگ مهربونی داشتش بهش میگه از من بخواه تا شفایت دهم. بعد دختر خانم هم میگه مگر به جز این چیزی، به خاطر این چیز دیگه اومدم آقا جان، آقای مهربان، اومدم تا شفامو به واسطه شما از خدا بخوام تا شفام بدی، نجاتم بدیم. بعد صدای مهربون و پر از آرامش تو گوشش میشینه، میگه تو رو شفا میدم به شرطی که همواره خادم و ظاهرم باشی. و این دختر خانم هم این صدا شور عجیبی توی دلش موج میزنه، شوری که سر کننده بودش. دخترم تو حالت خلسه فرو رفته بود، آهنگ زنگدار این صحبت‌های مرد چنان محصورش میکنه که هیچ چی نمیشنوه، انگار که توی آسمون بوده و از بالا همه چیز داره نگاه میکنه. مرد سبزپوش هم یه حب قندی به اون تعارف میکنه، دخترم اون رو به دهانش میذاره شهد و از شهدش کام خودش رو شیرین میکنه. یک باره سبکی بهش دست میده، حس پرواز. بعد که سبکبالی که از این سو به اون سو داشته در حرکت بوده. بعد رو به آسمون نگاه میکنه و با یه صدای بلند که با صدای تنین نقارخانه با هم یکی میشن فریاد میزنه یا امام رضا شما هم اگر لذت بردین بنویسین یا امام رضا. لایک سابسکرایب یادتون نره. انشالله که همتون حاجت روا باشین. نایب الزیاره همتون هستم، انشالله همتون حاجت روا باشین. انشالله شفای مریضا، حاجتمندا، فرج آقا جانمون امام الزمان انشالله فرجش رو ببینیم، در رکابش باشیم و یکی از یاران با وفای امام الزمان باشیم. انشالله شفای مریضا، انشالله حاجتمندا، مشکل کار و مسکن و ازدواج جوانامون حل بشه. انشالله هر کس هر حاجتی داره حاجت روا باشه، شما هم حاجت روا باشه. انشالله خب جوانامون خوشبخت و عاقبت بخیر بشن، زندانیان بیگناه آزاد بشن. خیلی ها تو کامنت های قبلی اسماشون رو نوشتن، خیلی ها درخواست دعا داشتن، خیلی ها حاجت داشتن. انشالله همتون حاجت روا باشین. همتون رو مد نظر دارم، همتون رو هر زمانی که میام حرم نایب الزیاره همتون هستم. هر کس این ویدیو رو میبینه، هر کس ارسال میکنه، هر کس لایک میکنه، هر کس هر چی مینویسه، من نایب الزیارتون هستم. زیارت امین الله رو با هم گوش کنیم، امیدوارم لذت ببریم. السلام علیک یا ابا الحسن یا علی ابن موسی الرضا المرتضی اشهد انک جئت فی الله حق جاده وعملت بالكتاب فاتبعت سنن نبيه صلى الله عليه وسلم حتى دعاك الله إلى جاره فقبلك إليه باختياره فألزم ذاك الحجة ما مالك من الحجج البالغة على جميع الرجل. اللهم فاجعل نفسي مطمئنة بقدرك راضية بقضائك مولاة بذكرك وطاعتك
بجل سبوة أولياء محبوبة في أرضك سماء صابرة على نزول بلاء شاكرة لفماثل نعماء زاجرة لسباب غالاء مشتاقة إلى فرقة متذودة التقوى ليوم جزاء مسترة بسنن أولياء مفارقة الأخلاق مشلولة عن الدنيا بحمدك اللهم إن قلوب المخبتين إليك بانا وسبل الراغبين إليك شانا وعلام القاصدين إليك قادحا وأفئدة العارفين منك فاضعا وأصوات الداعين إليك سعيدا فأبواب الإجابة لهم مفتحا فدعوة من رجاك مستجابا فتوبة من أناب إليك مقبولا فأبرة من بكى من خوفك مرحوما فالإغاثة لمن استغاث بك موجودا فالإعانة لمن استعان بك مبذولا وعداتك لعبادك منجزا وزلل من استغالك مقالا وعمال الظالمين لديك مخزولا وأرسلك تبارك السائلين كفنا أدانا أشقى الأمم دانا وأمر كلمة الحق وجعل النور وأمر كلمة الباطل وجعل السفلى إنك على كل شيء قدير. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. امیدوارم که از این زیارت امین الله هم استفاده کرده باشین و همتون به خدای بزرگ میسپارم. لایک سابسکرایب یادتون نره. بنویسید یا امام رضا. خدا نگهدار همتون.